سلام داداش. سلام. این غذا برای من برو یکی واسه خود بید. دو تا غذا به کسی نمیده. نمیده؟ مگه من نگفتم بچه ها هر چند تا غذا میخوام بهشون بدین؟ ها؟ برو بگیر. مزه غذا چطوره بچه ها؟ نه آشقاله. کی بود؟ من بودم داداش. باشو ببینم. زفری! غذا تو بذار جلو این. بخور. بقیهش اینجا بخور. نمیتونی بخوری نه؟ این که وقتی آشغال میزنن جلوتون بخورین و مجبور باشین بخورین، خب میگیم مجبورین دیگه، چیکار کنین؟ برای اینکه آشغال میذارن جلوتون و به به و چه کنین و بگین خوشمزه از خفته. آشغاله. اینجا هیچ کس نباید از کسی بترسی، به خصوص از این مفخور. به نظر من آشغال رو باید ریخت تو آشغالدونی دیگه، نه؟